پرچم به فرمان موج پرچم به فرمان البنینه اشک نم نم به فرمان البنینه وقتی عباس به فرمانش شک نکن پس کل عالم به فرمان البنینه به فرمان البنین اب بارون میشه به فرمان البنین ماه پیدا میشه کسی که فلج هم به دنیا اومد تو حرم به فرمان البنین پا میشه نظر سال هیئت رو تأمین میکنه فردای من و تو رو تضمین میکنه از حالا داره برا اربعین بعد جای موکبا رو هم تعیین میکنه جای موکبا رو هم تعیین یا ام البنین یا ام البنین یا ام البنین یا ام البنین یه زن کربلایی جوونش بمیره اعتقادش به ام البنین بی نظیره میره اینقدر میمونه تو صحنه ابوالفضل تا جون بچه‌ش و پس نگیره نمیره تا جون بچه‌ش و پس کیه این خانم اراده کنه یک شب کور بینا میشه اراده کنه یک شب مرد منحل میشه اصلا جمع کنن مشکلات همه عالمو اراده کنه یک شب حل میشه انشالله سفره دار شنبه های کرب و بلا عمرش رو گذاشت برای کرب و بلا با این که نبود ولی با 4 تا شهید فوقا کرد تو ماجرای کرب و بلا